وقتتون بخیر. امروز در ادامه سناریوهای تخیلیمون میخوایم ببینیم که شعاع زمین رو تا چه حد میتونیم افزایش بدیم بدون اینکه زمین منهدم بشه. خب من میام شعاع زمین رو با همون جرم ثابت. خب ما اینجا الان جرم زمین رو به اندازه 1 خودش در نظر میگیریم و من شروع میکنم چگالی رو کم کردن. الان چگالی 5 گرم بر سانتی متر مکعبه. چگالی رو کم بکنم خواه‌ناخواه در واقع شعاع شروع میکنه زیاد شدن و همینجوری چگالی رو کمتر میکنم. شعاع تا اینجا 1.74 زمین داریم چگالی رو کم میکنیم. همین اول ببینم تو این زمینی که با همین جرم شعاع 2.7 برابر داره قابلیت حیات چقدره. اینجا ببینیم موجودات زنده میمونن تو این وضعیت. خب همینجا میبینیم قابلیت حیات از 92% به 1% رسید. حالا الان موضوع این سناریوم نیست، اینجا فقط من میخوام شعاع رو زیاد کنم ببینم چه اتفاقی میفته، تا کجا میتونیم پیشروی کنیم. من بازم چگالی رو کم میکنم، کمتر و کمتر میکنم، ببینم با همین جرم زمین تا چه شعاعی میتونه پیش بره. خب تا اینجا 20 کیلوگرم بر متر مکعب. شعاع فعلا 7 برابر زمین عادی شده. ببینیم تا کجا این، میبینید زمین داره باد میکنه دیگه، در واقع چگالی کمتر شعاعی بیشتر تو خالی داره میشه به نوعی و جرم خوش هنوز تونسته نگه داره. مشکل اینجاست که وقتی چگالی خیلی کم بشه شعاع زیاد بشه دیگه گرانش نمیتونه جرم رو نگه داره، احتمالا زمین شروع کنه جرم از دست دادن و من اینجا باید خیلی یواش این کار رو انجام بدم چون یهو جرم زمین از دست میره. من نمیخوام جرم از دست بدیم، نمیخوام زمین متلاشی بشه، پس اینو کم کم این کارو میکنم. چشم اینجا به جرم 1 زمین هست و ببینم چقدر دیگه اینو میتونم من. اینجا اون نقطه هست. ببینید دقیقاً من الان چگالی رو که کردم 8.71 کیلوگرم بر متر مکعب، زمین یهو جرم از دست داد. یعنی انقدر دیگه این شعاع زیاد شد، فاصله تا مرکز زمین زیاد شد که دیگه نتونست گرانش حفظ بکنه. میبینید اینجا هم ما یه انگار داره زمین جرم از دست میده، حالا یا اتمسفرش رو از دست میده. تو شکلمون هم میبینیم داره یه غباری از زمین خارج میشه و این بالا میبینیم جرم زمین یه ذره کم شد. خب من اینو پس قفلش میکنم چگالی رو. چگالی پس از این 8.71 کیلوگرم بر متر مکعب کمتر نمیتونیم بکنیم. خب من برای اینکه شعاع رو باز بیشتر کنم ناچارم اجازه بدم پس جرم زمین بیشتر بشه چون متلاشی میشه بیشتر از این. اینجوری پیش میریم. یعنی الان تا اینجا من جرم زمین، شعاع زمین تقریبا 1.5 برابر مشتری شده یا 17 برابر خودش شده، جرم زمین هم 8 برابر شده و این پروسه رو ادامه میدم ببینم تا کجا میتونیم پیشروی بکنیم، چه اتفاقایی میفته. الان شعاع زمین 34 برابره، الان 68 برابره و 137 برابر. جرمش هم خوب 12 برابر جوپیتر شده. ببینیم شعاع رو تا کجا میتونیم ما بیشتر بکنیم و اتفاقی نیفته، یعنی همچنان سیاره بمونه و متلاشی نشه. الان شعاع زمین تا اینجا 250 برابر شده. خب یه تغییری کرد، یعنی رو شعاع 250 برابر الان 2.3 برابر خورشیده. یعنی الان اگر ما نگاه کنیم سایز زمین از خورشید بزرگتره ولی تو خالیه، یعنی چگالیش خیلی کمه. چگالی با مثل خورشید نیست، چگالی 10 برابر کمتره. همینطور که میبینید با جرم شاید 1 خورده خورشید ولی شعاعش 2.5 برابر خورشیده، برای همین امکان منهدم شدنش هنوزم وجود داره. من کم کم شعاع رو باز بیشتر میکنم ببینم تا کجا میتونیم پیش بریم. خب جرممون، نه اون موقع جرم جوپیتر بود، الان این جرم 1/10 خورشیده ولی شعاع 2.5 برابر خورشیده. یعنی همین الان ما ببینیم زمین خیلی از خورشید بزرگتره. من کم کم شعاعشو باز بیشتر میکنم ببینم تا کجا پیش میریم.
الان تا اینجا شعاع زمین، این رنگش هم من اینجا عوض بکنم ببینم میشه عوضش کرد. اینترفیس کالرش رو مثلا یه رنگ آبی بهش بدم. جام همینطور که مثلا حالت زمین بودنش رو داشته باشه. برگردیم به اینجا. من همچنان شعاع رو بیشتر و بیشتر میکنم. میبینی هنوز جرم به یه دونه خورشید نرسیده. الان شد یه جرم خورشید ولی با شعاع 5.5 برابر خورشید. و بخوایم مقایسه بکنیم الان از نظر سایزی منظومه شمسی رو، این منظومه شمسی ما، میبینید زمین خیلی از خورشید هم حتی درشتره. و اینجا میتونم قیاس کنم تو این قسمت چارت بزنم اینا. ببینید این الان زمینه آبی رنگه و این خورشیده و اونای دیگه هم که سیاراتن هیچ. پس این الان سایز زمینه در حال حاضر و بریم ادامه بدیم. الان یه زمین غول پیکر داریم. خب من شعاع رو بیشتر میکنم، میخوام ببینم تا کجا میتونیم جلو بریم، چه اتفاقی میفته، آیا تغییر میکنه ماهیتش. الان یه غولی به اسم زمین داریم با شعاع 10 برابر خورشید ولی جرمش هم خب زیاد شده دیگه، جرمش 6 تا خورشیده. الان مقایسه سایز بکنم، الان اصلا خورشید جوجه است در مقابل زمین. بیایم اینجا، اصلا این نقطه است هیچی. خب من اینو برگردونم به وضعیت نرمال و برم سراغ زمینمون. شعاع همچنان بیشتر. ببینم آیا جایی هست که زمین منهدم بشه. یا تغییر وضعیت بده، یا ستاره بشه. الان هم البته شده احتمالاً، یا تپختر بشه. خب الان شعاع 20 برابر خورشید رو داره با جرم 54 برابر. این احتمالاً یه ذره من سرعت رو زیاد کنم کل منظومه شمسی رو ببلعه، یعنی جرمش انقدر زیاد شده که تمام سیارات رو به سمت خودش احتمالاً میکشه. ولی من به افزایش شعاع ادامه میدم ببینیم تا چند برابر میتونیم پیش بریم بدون که اتفاقی بیفته. خب ما الان تا اینجا یه جرمی داریم با شعاع 2 AU، یعنی 2/10 فاصله زمین تا خورشید، یعنی 1/5 150 میلیون کیلومتر، یعنی 30 میلیون کیلومتر مثلا شعاع زمینه. یعنی من الان بخوام به کیلومتر شعاع زمین رو بزنم، میبینید یه عدد خیلی گنده اینجا 52 میلیون کیلومتر شعاع زمینه. خورشید رو داره میکشه سمت خودش به خاطر جرم زیادش و احتمالاً همه رو ببلعه. من ببینم میتونم جرمو کمش بکنم یا سرعت رو کم بکنم، حداقل اینا سریع نخورن بهش. خب این خورشیدیه که داره میره برخورد کنه با زمین. همیشه ما از بزرگ بودن خورشید میگفتیم، این بار اصلا خورشید جلوی زمین ما هیچی نیست. خب بریم صحنه برخوردش رو ببینیم، بلعیده شدنش رو. خب این از خورشید که اصلا انگار یه نقطه بود و وارد زمین شد. همینطور بقیه سیارات هم همینجوری میبلعه دیگه. حالا که این به این جرم رسیده، من ببینم با جرم کمتر میتونه با این، من میخوام چگالی رو یعنی از این کمتر کنم، ولی 8 که نقطه بحرانیمون بود
ببینم میتونیم چگالی رو کمتر کنیم، یعنی من شعاع رو ثابت کنم و چگالی رو کمتر کنم ببینم چه اتفاقی میفته. آیا زمین میمونه؟ نه، از اون چگالی بحرانیمون ببین یه ذره کمتر شدیم، داره متلاشی میشه، اصلا هیچی نموند از زمین. پس اون چگالیه رو با شعاع ثابت، چگالیه رو باید نگه می‌داشتیم دیگه. اینجا ببین به سرعت داره زمین جرمش رو از دست میده و چگالی رو من کم کردم، شعاع رو سعی کردم ثابت نگه دارم ولی چگالی رو کم کردم، زمین خیلی از جرمش رو از دست داد. ببینیم بازم میتونیم که نه دیگه، اصلا منهدم شد. هیچ، خواستم یه ذره چگالی رو بیشتر کنم، چگالی رو کمتر کنم، شعاع رو بیشتر کنم، جرم رو کمتر کنم، ولی منهدم شد، چیزی از زمینمون نموند. خیلی خب، پس ما تونستیم تا تقریبا حدود نصف فاصله زمین تا خورشید، یعنی تقریبا 4 ایو ما زمین رو بزرگ کردیم، خورشید رو بلعید، جرمش بیشتر شد و تقریبا مثلا 60-70 میلیون کیلومتر شعاع زمین بود. ممنون که این ویدیو رو دیدید، خسته نباشید.